سلام رفقا، مستر سیگنال هستم. به چنل یوتیوب من و دوره استی خیلی خوش اومدید. اگر که هنوز در جریان دوره استی نیستید لطفا همین الان برید داخل چنل و جلسه اول قسمت مقدمه رو ببینید. توضیحات کامل راجع به دوره استی بهتون دادم. لطفا دوستانی که جلسات قبلی رو ندیدن و این جلسه اولشونه برن اون جلسات رو ببینن، چون میخوام این جلسه راجع به استاپ گذاری صحبت کنم و پیش نیازش نکات جلسات قبله. نکاتی که راجع به نقطه ورود گفتم برای نقطه زنی بهتون آموزش دادم. این جلسه خیلی مهمیه. اولین جلسه که میخوام راجع به استاپ گذاری صحبت کنم. همراه من باشید. قبل از اینکه بریم رو چارت و راجع به استاپ باهاتون صحبت کنم میخوام بگم که دوره EST 16 تا تکنیک به شما میده. داخل این دوره من تمام تمرکزم گذاشتم که این تکنیک ها رو به خوبی بهتون آموزش بدم و این 16 تا تکنیک شامل نقطه ورود، استاپ و نقطه خروج یا همون تارگت ماست و این سه تا گزینه رو ما تمرکز کردیم که بتونیم بهبود ببخشیم، بتونید بهتر انجامش بدید و نتیجهش چی میشه؟ میشه وین ریت بهتر و ریوارد بهتر. ازتون خواهش میکنم تمامی جلسات رو با دقت ببینید، نکته برداری کنید، توی دفتر بنویسید. فکر کنید یه کورس آنلاین برداشتید و تمامی نکات رو بنویسید. خب اولین جلسه که میخوام راجع به استاپ گذاری صحبت کنم، موضوع اصلا خود استاپ گذاری نیست. موضوع راجع به اینه که چجوری استاپ کوچیک‌تر بذاریم. استاپ رو همه میذارن، چطوری استاپمون رو کوچیک بذاریم، استاندارد ولی کوچیک، چون ما اجازه نداریم الکی استاپمون رو کوچیک کنیم. باید یک استاپ استاندارد داشته باشیم ولی تا جایی که میشه استاپمون کوچیک باشه که بتونیم ریوارد بیشتری بگیریم، بتونیم ریوارد یکمون رو راحت تر بگیریم، بتونیم ریوارد دومون رو راحت تر بگیریم، بتونیم وین ریتمون رو ببریم بالاتر. برای اینکه بتونیم استاپ کوچیکتری بذاریم، اولین نکته اینه که ما نقطه ورود مناسب داشته باشیم. نقطه ورود که خوب باشه خود به خود استاپمون کوچیک میشه، استاپمون خوب میشه. اما چجوری میتونیم نقطه ورود خوب کنیم؟ تکنیک هایی که بهتون آموزش دادم برای نقطه زنی، این نکات رو داخل استراتژیتون استفاده کنید تا بتونید نقطه ورودتون رو بهتر کنید و وقتی نقطه ورودتون بهتر میشه میتونیم اینجا استاپامون رو خیلی قشنگ‌تر ست کنیم. پس قدم اول ما اینه که نکاتی که راجع به نقطه زنی و نقطه ورود گفتم و به خوبی انجام بدیم و نقطه ورود خوبی داشته باشیم. نقطه ورود استاندارد و بهینه‌ای داشته باشیم. اون دوستانی که مشکل استاپ دارن، استاپ زیاد میخورن، استاپ بد میخورن، این که میگم بد یعنی واقعا آدم اعصابش میریزه به هم، یعنی اینقدر بد استاپ میذارن که استاپ الکی میخورن و همین باعث میشه مشکلات روانشناسی براشون پیش بیاد، به استراتژیشون شک کنن، اصلا بگن من هیچی بلد نیستم، سوادشون و علم تحلیل تکنیکالی که دارن اونو ببرن زیر سوال فقط و فقط به خاطر اینکه استاپو بد میذارن. و این جلسه و این دوره EST خیلی بهتون کمک میکنه، چون چند تا تکنیک بهتون یاد میدم، یه دونه تکنیک نیست، چند تا تکنیک بهتون یاد میدم که استاپاتون رو بتونید بهتر بذارید. قبل از اینکه بریم رو چارت و حالتهای مختلف رو بهتون نشون بدم، دوست دارم تشکر کنم از همه دوستانی که تا این لحظه دوره رو با دقت دیدن، همراه من بودن، نوت برداری کردن، کانال سابسکرایب کردن، لایک، کامنت، حمایتاتون داخل پیج اینستاگرام که براتون داخل دیسکریپشن هم میذارم. خیلی خیلی برای من اهمیت داره که شما این دوره رو بتونید خوب ببینید، بتونید با دقت ببینید. یعنی این که میگم خوب ببینید، مطالب حیف و میل نشه، چون واقعا تجربه پشتشه، چیزایی که خودم استفاده میکنم و نتیجه گرفتم. اگر نتیجه نمیگرفتم، خوب نبود، هیچ موقع من این دوره رو براتون ضبط نمیکردم. اینکه چرا تصمیم گرفتم این مطالب رو داخل یوتیوب به صورت رایگان براتون بذارم و در دسترس عموم بذارم، میتونستم بفروشم یا خصوصی بذارم، حالا دوره خصوصی که دارم، اما چرا اومدم این کارو کردم، این دوره ها رو دارم براتون میذارم. در آینده من یک ویدیو اختصاصی میذارم، یه داستان مهم و جالب پشتشه. فعلا سکوت کردم، دوست ندارم راجبش صحبت کنم تا وقتش برسه.
اون موقع که وقتش برسه یه ویدیوی مفصل و کامل براتون میذارم و راجبش صحبت میکنم، میگم که داستان چی بود. اما مهمتر از اون اینه که این دوره به دستتون برسه و ببینید و من دارم تلاشم میکنم در کوتاهترین زمان ممکن این مطالب ضبط بشه، دوره ضبط بشه و بره برای ادیت که به دستتون برسه با کیفیت و تمام تلاشمو کردم که با کیفیت بالا به دستتون برسه. امیدوارم که رضایت داشته باشید. حتما تو کامنت ها برای من بنویسید ببینم نظرتون راجع به دوره چی بوده تا اینجای کار. خب دوستان، همونجور که روی تصویر دارید میبینید من 4 تا حالت رو براتون مشخص کردم: حالت شماره 1، حالت شماره 2، حالت شماره 3 و حالت شماره 4. حالت شماره 1 حالت تریدینگ رنج، حالت شماره 2 زمانی که تریدینگ رنجمون شکسته میشه، حالت شماره 3 زمانی که کانال داریم، روند داریم، سقف و کف داینامیک داریم و حالت شماره 4 زمانی که این کانالمون شکسته میشه، این روندمون شکسته میشه. این 4 تا حالت رو داریم که ترید میکنیم دیگه. میخوایم ببینیم برای هر کدوم کوچیکترین استاپی که میتونیم بذاریم اما یک استاپ استاندارد باشه کجاست. اول حالت شماره 1 رو میخوام براتون بگم که تریدینگ رنج داریم. ما وقتی تریدینگ رنج رو داریم ترید میکنیم، استراتژیایی که داریم برای اینه که سقف و کف رو ترید کنیم، یعنی نقطه ورودامون داخل سقف و کفه. حالا با استراتژیای مختلف هر کسی یک برنامه، یه پلنی داره، اما برای استاپ گذاشتن ما چیکار کنیم که استاپ نخوریم؟ چون داخل تریدینگ رنج خیلیا استاپ الکی میخورن و نمیدونن اون استاپ رو چقدر بذارن، کجا بذارن. نکته اول، استاپتون رو پشت بلندترین شادو بذارین. مثلا اگر سقف تریدینگ رنج رو دارین ترید میکنین، الان رسیدین به سقف، آخرین شادویی که هست کجاست؟ بلندترین شادو، آخرین نه، بلندترین شادو کجاست؟ بندازین پشت بلندترین شادو. این اولین کاری که میتونین انجام بدین. حالت دومی که برای تریدینگ رنج میتونین انجام بدیم و ما میخوایم تریدینگ رنج رو ترید کنیم، این حالت رو ترید کنیم، اینه که واکنش به محدوده‌ای که شادو داریم، یعنی پیارزدامونو که درست بکشیم مشخصه یه محدوده فقط شادوامون هست، یه جایی هم هست که کلوز کندل ها رو داریم دیگه. اگر پیارزد رو خوب نمیکشی، برو دوره مقدماتی که داخل همین چنل یوتیوب براتون گذاشتم و کامل ببین. حمایت استاتیک و داینامیک و پیارزد مهمترین داستان ماست برای ترید و بهتون آموزش دادم. اگر که خوب نمیکشید لطفاً برید ببینید. رو حالت دوم داشتم میگفتم که پیارزدامون خیلی مهمه، یعنی منطقه رو داریم که شادو زیاد داریم. وایسیم ببینیم واکنش به اون شادوهای اون منطقه چیه تو برگشتش، یعنی وقتی که برگشت داشتیم نقطه ورودمون اونجا باشه، از نظر زمانی اون موقع ورود کنیم و بعدش بندازیم پشت آخرین شادویی که داریم. ولی این شادوی آخری که بهتون میگم نباید از این شادو کوچولایی که همه کندلا دارن باشه، یه شادوی بلندی باید باشه. اگر اینو نداشتید بندازید پشت بلندترین شادویی که داشتید. و اما حالت دوم ترید کردنمون که این تریدینگ رنجی که داریم شکسته میشه، استراتژی داریم که تو این حالت ترید کنیم. استاپمون رو کجا بذاریم که استاپ کوچیک ولی استانداردی باشه؟ وقتی تریدینگ رنجمون شکسته شد، بهترین استاپ ما پشت پیار زده، چون بازار نهایت میاد یک نفوذی به داخل پیارزد برای ما انجام میده دیگه. نهایتش اینه، نباید بیاد داخل محدوده تریدینگ رنجمون. خب و بهترین استاپ اینه که بندازیم پشت. مثلا اینجا رو به پایین شکسته شده، ما استاپمون رو میندازیم پشت پیارزد، یعنی استانداردترین استاپی که اینجا میتونیم بذاریم اینه. اما خب ترفند و تکنیک هایی هست که ما استاپمون رو، مثلا میگم این حرکت اینجا رو داریم، اینجا بندازیم، استاپمون رو اینجا بندازیم یا حتی اینجا بندازیم، اما تکنیک داره که تو جلسات بعدی بهتون میگم. این جلسه بدون هیچ ابزاری، فقط با پرایس اکشن، فقط با حمایت استاتیک و داینامیک پیارزد هامون دارم بهتون میگم چی کار کنید. از جلسات بعدی از ابزارها هم استفاده میکنیم که اونا هم بهتون کمک میکنن. اما اینکه شما از کدوم استفاده کنید و داخل استراتژیتون کدوم حالت رو ببرید دست شماست.
ریش و قیچی دست خودتونه. هر کدوم رو که بهتر ارتباط گرفتید، به نظرتون درست‌تر بود، منطقی‌تر بود، اونو انجام بدید. ولی اینا چیزایی که من خودم دارم انجام میدم و تجربیه و نتیجهش رو دیدم که دارم بهتون میگم، این کار رو انجام بدید. اما برای حالت سوممون، یعنی زمانی که کانال داریم داخل یک روند و یک کانال ترید میکنیم، اینجا استاپامون رو کجا بذاریم بهتره؟ خب طبیعتا ما طبق تکنیکایی که یاد گرفتیم داخل سقف و کفای داینامیک دنبال پوزیشن هستیم برای نقطه ورود دیگه. استاپامون هم میشه داخل همون سقف و کفای داینامیک. اما نکته‌ای که مهمه، وقتی داره سقف و کف، مثلا الان نزولی هستیم دیگه، داره سقف و کف پایین تر میزنه، ما باید استاپمون پشت سقفا باشه. اینو شاید بگین خب ما اینو خودمون میدونستیم، اما بهتون گفتم که یه وقتایی هست اون نواحی میاد هانت میشه، یعنی اون سقفامون هانت میشه و همون جهتی که داشته حرکت میکرده حرکت میکنه. اینو من تو جلسه مربوط به نقطه ورودا داشتم داخل یکی از جلسات بهتون میگفتم. اینجا بهترین حالت ممکن اینه که همپوشانی داینامیک رو با استاتیک داشته باشیم. به عنوان مثال من اینو یکم ببرم بالاتر. مثلا اینجا شما فکر کنید یک پیارزد هم ما داریم، به همپوشانی داینامیک و استاتیکمون رو داریم. انداختن استاپمون پشت این پیارزد خیلی استاپ خوبیه، اما میخوایم کوچیکترش کنیم. چجوری کوچیکترش کنیم؟ من میگم هر روندی که داریم و 100%، یعنی کل این روند، بالای این استاپ رو بذارید. این میشه کوچیکترین حالت ممکنی که ما میتونیم برای این کانال ترید کردن، روند ترید کردن انجام بدیم. مثلا این روندی که اینجا داریم، خب شما فکر کنید داره اصلاح میده دیگه. این روندی که اینجا، این پیار زده اگر بخوایم پشتش بندازیم اینجا میشه. من اینو پاک میکنم، 100% روندش، یعنی دقیقا نوک قله من استاپم رو میذارم، چون اگر قرار روند رو ادامه بده دیگه نباید اون نوکو ببینه. زمانی که تکنیک 50-80 رو داشتم بهتون آموزش میدادم، به خاطر همین بود دیگه. ما 50 و 80 جایی بود که نقطه ورود بود، ولی 100 رو دیگه نباید ببینه. اگر قراره همون روند رو ادامه بده 100 رو نباید ببینه. پس ما میایم رو 100 استاپمون رو میذاریم، روی 100% روند، جایی که روند شروع شده. الان به عنوان مثال نزولیشو دارم میگم دیگه، جایی که شروع شده اومده بالا، همون سقفه، دقیقا همونجا میشه استاپ لاس ما. دیگه بالاتر خیلی لازم نیست بریم، چون همونجا نقطه مناسبیه برای ما. این که الان تو ذهنتون میاد که خب ما سقفایی که هانت شدن زیاد داریم، از کجا معلوم نیاد این سقف ما رو هانت کنه بیاد پایین و استاپ بخوریم؟ خب این تو بازار هست، یعنی ما هیچ چیزی رو 100% نداریم. اینجوری نیست که بهتون میگم 100% این همش میشه یا به قول معروف ردخور نداره. نه، همچین چیزی نیست. اما ما باید ببینیم چند بار این اتفاق افتاده. مثلا اگر 10 بار این حرکت رو انجام بدیم، چند بارش استاپ میخوره، چند بارش اون سقف هانت میشه. ما وقتی یک روند درست حسابی داریم، کندلای درست حسابی، چارت خوبی رو داریم میبینیم، قدرت خریداری و فروشنده رو قشنگ داریم، به قول معروف میگیم کندلای خوشگلی داریم میبینیم. خب اون موقع احتمال این حرکت ها که مثلا بیاد اون 100 هانت کنه خیلی کمتره. معمولا رو همون 50-80 که بهتون یاد دادم از همونجا روند رو ادامه میده. اگر نمیدونید داستان 50-80 چیه، جلسات قبلی رو ببین، راجع به نقطه ورود با تکنیک 50-80 توضیح دادم، بسیار بسیار کاربردیه. پس میتونیم بگیم یه جورایی هم وقتی کانال داریم و میخوایم اینجا استاپ خیلی مناسب و خوبی پیدا کنیم، یکم هم به اون قانون 50-80 فکر میکنیم. این تکنیک بی‌نظیره، این تکنیک خیلی فوق‌العاده است و به خاطر اینه که اینجا هم که میخوام استاپ بذارم، اون قانونی که براتون گفتم، قانون 50-80 بهم کمک میکنه. چرا؟ چون اگر اون نقض بشه، احتمال زیاد، اگر هانتی اتفاق نیفته، احتمال زیاد دیگه اون سناریو عوض شده، چون نباید 100ش رو تاچ میکرده. ولی وقتی 100 رو تاچ کردی، یعنی دیگه اون سناریو که داشتی ترید میکردی باطل شده، دیگه روندش تغییر کرده. اما اگر 100 رو تاچ نکرد، روند رو ادامه میده طبق همون تکنیک 50-80
و ما میتونیم معاملمون رو داشته باشیم. پس حالت سومون که کانال داریم، هم روندایی که داریم هر روند رو میگیریم، مثلا نزولی الان اینجا سقف قبلی دقیقاً سقف، لازم نیست بین سقف دوباره یه گپ بندازید خیلی بزرگش کنید دیگه، اون استاپ خیلی مطمئن و به قول معروف بزرگی میشه که اعتبارش بیشتره. من تو جلسه بعدی میخوام راجع به استاپ های مطمئن صحبت کنم. این جلسه راجع به استاپ کوچیکه، جلسه بعدی راجع به استاپ مطمئنه که چجوری ما استاپ بذاریم که الکی استاپ نخوریم، شادو نزنه بیاد فقط استاپ بخوریم و بره، به قول معروف هانت بشیم. وقتی که استاپ خوریم دیگه روند قشنگ تغییر کرده باشه. اما این حرکت رو بعضی غیر اصولی میزنیم، بیش از اندازه استاپشون رو بزرگ میذارن، اونم غلطه. اونجوری هم نباید بذاریم، باید استاندارد بذاریم که اینو من داخل جلسه بعدی بهتون میگم که چجوری استاپ مطمئن، یعنی خیال راحت بذاریم اما استاندارد، بیش از اندازه هم بزرگ نشه. و اما حالت آخر ما، حالت چهارم که کانال میخواد شکسته بشه، این خیلی جالبه. روی این حرکت ما وقتی کانالمون شکسته میشه، حالا اینو با هر استراتژی نقطه ورود پیدا میکنیم، میخوایم ترید کنیم، کوچکترین استاپی که داریم 100% روند آخر. یعنی اینو میبینید این قله رو، اگر اینجا بود میشه اینجا، اگر این بالا بود میشه اینجا. هر جایی که این حرکت آخر شروع شده، اگر اینجا بود اینجا، اگر هم بالا بود خب اینجا میشه نقطه استاپمون. اون محدوده، اون نایه میشه نقطه استاپ ما. چرا؟ چون این تیکه آخر، این تیکه آخره برای ما مهمه که کانالمون رو شکسته. حواسمون به اینه. و با توجه به همون قوانین مربوط به کانال که بهتون گفتم، 100% روند رو در نظر میگیم، سقفش رو نباید بزنه و اونجا استاپ میذاریم. این همونه دیگه، داخل کانال هم هستیم، اما این تیکه آخریه رو باش کار داریم. ممکنه فقط اینجا علامت سوال براتون پیش بیاد که بگین خب اگر کف این کانال بود و روندمون هم نزولی داره میشکنه، این خب پایینه که دیگه تو سقف کانال نیست. اشکال نداره، اینو اعتماد کنید به من و اینو در نظر بگیرید، بالاترش رو در نظر نگیرید. اما از اون طرف اگر این بالا بود، یعنی حتی ممکنه این سقف کانالمون رو هانت کرده باشه، اینجا بود، دقیقاً پشت اون بندازید، چون این همون 100% رونده داستانه رو اینجا هم داریم. اما نکته طلایی این حالتی که کانالمون شکسته میشه اینه که ما روی 50% و 80%ش هم میتونیم ورود کنیم. اما چه زمانی میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ زمانی که این همپوشانی، یعنی اینجا یک پیارزد مهم داشته باشیم، خب که این پیارزد همزمان، یعنی هم داینامیک شکسته هم پیارزدمون هم پوشانی داره، این اتفاق افتاده باشه، اون موقع ما میتونیم دنبال 50% و 80%ش هم باشیم و استاپمون رو اونجا بذاریم. اما این نیاز به تجربه و تمرین داره. مثلا من الان چشمم خیلی راحت و سریع میبینه که کجا این حرکت رو انجام بدم، روی 50% یا 80% استاپم رو بذارم. ولی شما که میخواین شروع کنی، اوایل کار براتون سخته. این کار تمرین میخواد. کلا رو 4 تا حالتش همینا، کلا ترید یعنی تمرین. رو لایو بازار بک تست میگیریم، گذشته رو من بک تستا رو گرفتم، رو لایو هم رفتم، الان نوبت شماست. شما باید روی لایو تمرین کنید. این نکته خیلی مهمه. پس وقتی تمرین زیاد کردید، تجربتون رفت بالا، قلق این 4 تا حالت قشنگ اومد دستتون، اون موقع میتونید این تکنیک 50-80 هم استفاده کنید. یعنی 100 رو نگیرید، بذارید رو 80 یا 50، باز استاپتون کوچیکتر و خفن‌تر میشه. اما این تکنیک برای حالت چهارم، این حالتی که کانال شکسته میشه، تو خود کانال هم میتونید این تکنیک رو بزنید، ولی تجربتون باید بره بالا. اما نکته آخر که بخوام بهتون بگم تو این جلسه اینه که همه این توضیحاتی که بهتون دادم بستگی به این داره که شما پیارزدهاتون رو و داینامیکاتون رو خوب کشیده باشید، خوب دیده باشید، بیسا رو خوب دیده باشید، روند رو خوب دیده باشید. این خیلی مهمه. اگر خوب انجامش بدید میتونید از این تکنیک هم کمک بگیرید که استاپاتون تا جایی که میشه بیارید پایینتر، کوچیکتر بذارید
و بتونید ریوارد بیشتر بگیرید یا ریوارد 1 و 2 و 3 رو زودتر راحتتر بگیرید. خیلی استاپ بزرگ باشه همون ریوارد یکرم به سختی می. این اولین جلسه از دوره EST بود که راجع به استاپ ها صحبت کردم، اما راجع به استاپ کوچیک صحبت کردم. جلسه بعدی میخوام راجع به استاپ های مطمئن صحبت کنم و بهتون تکنیک یاد بدم. اما نکته جالب اینجاست که داخل این جلسه ما از هیچ ابزاری استفاده نکردیم. بدون هیچ ابزاری دارم بهتون میگم کجا بذارید و به چه صورت بذارید. جلسه بعدی هم که راجع به استاپ های مطمئنه، اون جلسه هم همینطوره و بعد از اون میریم سراغ ابزارها که بهتون تکنیک های بعدی رو یاد میدم. میگم که کجا از چه ابزاری میتونیم استفاده کنیم که استاپمون بهتر بشه، استاپمون خفن‌تر بشه. همراه من باشید تا بریم روی چارت، روی کندلا، لایو بازار، گذشته بازار، بهتون مثال هایی رو نشون بدم برای این جلسه و بهتون نشون بدم که کجا استاپ ها رو میذارم و همه اینایی که بهتون گفتم داخل بازار هست و میتونید پیدا کنید و استفاده کنید. به عنوان مثال الان روی چارتمون یک کانال رو داریم میبینیم. شما فکر کنید این محدوده رو ما میخوایم ترید کنیم و شما فرض بگیرین که من معامله لانگرم رو گرفتم و نقطه ورودم اینجا بوده. به هر دلیلی من نقطه ورودم اینجا بوده. استاپم میشه پشت این، دقیقاً پشت این کف. نمیام بندازم پشت این محدوده، نمیام بندازم پشت این کف یا پشت این کف. آخرین روندی که دارم پشت این میندازم. شما فکر کنید این میاد بالا و داره به سمت پایین میاد، من اینجاها دنبال نقطه ورود هستم و اینجا ورود میکنم. استاپم رو کجا میذارم؟ ببینید اینجا نقطه ورود من اومد بالاتر. مثلا من اینجا ورود میکنم، مجددا من استاپم کجا میذارم؟ میذارم پشت این. فعلا حرکت آخر من، کف آخر من اینه داخل این کانال که دارم ترید میکنم. پشت این دقیقاً صد اینو میذارم. این شادو رو میبینین دقیقاً صد این پشت این میذارم. نمیام بندازم اینجا. چرا الکی باید استاپم بزرگ کنم؟ چرا باید بذارم اینجا؟ خب و این مسئله مهمیه. همینیه که بهتون گفتم داخل کانال آخریشو میگیریم. این که بخوایم بزرگتر بذاریم، اینجا بذاریم یا اینجا بذاریم، براش استراتژی و برنامه داریم. بعداً بهتون میگم کجا باید بذاریم و چجوری باید استفاده کنیم. اما اگر اون نقطه ورود بهینه رو استفاده کرده باشیم، نقطه زنیایی که بهتون یاد دادم استفاده کرده باشیم، استاپمون پشت اینه. دلیل نداره استاپمون رو ببریم عقب‌تر، بزرگترش کنیم. یا اینکه بیاد داخل سقف و من بخوام اینجا معامله شورت بگیرم. اینجا چی کار میکنم؟ اینجا اتفاق میفته، ببینید معامله شورتم رو مثلا نقطه ورودم اینجاست. خب اینو استاپش رو کجا بذارم؟ خب ما آیا اینجا سقف داریم؟ اگه اینجا که نمیتونم بذارم چون داره سقف بالاتر میزنه. روند صعودیه. توی گذشته اینجا نگاه میکنم ببینم کدوم سقف رو دارم. اگر بیس مناسب، سقف مناسبی پیدا نکردم باید چیکار کنم؟ اینجا ورود نمی کنم، صبر میکنم یک بیس برای من درست کنم. بیس که میگم مثل این یک گره معاملاتی درست کنه، بعد ورود میکنم و استاپم رو پشت همین بیس. یعنی میاد یه دونه این شکلی، اینو ببینید بچه ها، همچین چیزی رو اینجا برای من ایجاد میکنه و میندازم پشت این دوباره استاپ کوچیک و استاندارد. این مثال رو میخوام براتون روی تریدینگ رنج بزنم. یعنی ما داخل تریدینگ رنج هستیم و سقف و کف رو میخوایم ترید داشته باشیم. ما وقتی داخل کف هستیم و میخوایم لانگ بگیریم، داخل کف هستیم میخوایم لانگ بگیریم، این نواحی هستیم، اینجا هستیم مثلا. خب به هر دلیل نقطه ورودم اینجاست، من ورود کردم. استاپم کجاست؟ پشت PRZ. میبینید شادو رو، شادوی سفید رنگ رو اینجا میبینید پشت این یا پشت این. بلندترین شادویی که بهتون گفتم الان اینه، پشت این شادو میندازم. خب نمیام الکی یه گپی بندازم، یه فاصله زیادی بندازم. این که داخل تریدینگ رنج خیلی استاپ میخوریم یا مثلا میگم بالاخره این رفت و برگشته که داریم میگیم یکی دو تاش استاپ میخوره، طبیعیه. مثل
سقف همین تریدینگ رنج این بالا رو ببینید، این بیسش اینجا بوده دیگه قبلا، ببینید چند بار اومده رد شده. البته تو تایم فریم 1 ساعته کشیدم، اگر بریم تو تایم فریم 4 ساعته ممکنه این اوکی باشه. اگر ما سقف هم بخوایم شورت بگیریم، مثلا همین جاها بخوایم شورت بگیریم، دوباره استاپم پشت آخرین شادوی من اینجاست. خب حالا این تا اینجا اومده، اینا اگر تا اینجا مثلا میگفتیم سود بده، بعد رفته استاپو زده. بعد ببینید این اومده این شادو رو هانتش کرده، اینو زده و بعد اومده رفته به سمت پایین. همچین اتفاقی میبینیم، یعنی چیزی نیست من بهتون بگم نمیبینی، اتفاق نمیفته، هست. ولی خب اصول استاپ گذاری که ما داریم به این صورته. پشت شادو الان من اینجا بلندتر این شادو نداشتم، ننداختم، اینو من دارم الان، این شادو رو من دارم. خب من بخوام بعد از این شادو اینجا بخوام شورت بگیرم، استاپم میشه پشت این شادو. اگر اومد یه دونه بالاتر زد، دوباره خواستم بگیرم، دوباره میشه پشت اون شادو. پس این شکلی مشخص میکنیم. و اما اگر تریدینگ رنجمون شکسته شد، مثل اینجا این تریدینگ رنج رو داریم شکسته شد، به هر دلیلی من نقطه ورودم مثلا اینجاست، خب من استاپمو کجا میندازم؟ آخرین حرکت کجاست؟ بچه ببینید من براتون با این رنگ اینجوری مشخص کنم. ببینید این شکلی اومده. آخرین حرکت کجاست؟ آخرین حرکت من اینه، از اینجا اومده. استاپ من هم پشت همین آخرین حرکته. اینجا استاپمو ست میکنم، نمیام استاپمو بندازم اینجا یا اینجا. برای اینکه اینجاها بندازیم، کوچیکتر اینجا بندازیم، بعدا بهتون تکنیک میدم، ولی برای این حالت میندازیم اینجایی که شروع شده، پشت این. پس این آخری رو گرفتیم و انداختیم پشت این، شبیه چیزی که برای شکست کانال داشتیم. اما بهتون گفتم تریدینگ رنج که شکسته میشه، پشت پیارزد استاپتون رو بندازید. این درسته با یک روند اومده، اما تریدینگ رنج شکسته، کانال نشکسته. خب به خاطر همین الان پیارزد من اینجاست، این آبیه رو میبینید، پیارزد من اینجاست، پشت این میندازم. حالا من هر چقدر نقطه ورودم بهینه تر باشه، ریوارد بیشتری هم میگیرم. اما چون تریدینگ رنج دارم، استاپم پشت پیارزده. من اومدم شروع اون حرکتی که باعث شکست تریدینگ رنج شده رو علامت زدم و بهتون گفتم که مثلا اینجا دارم ورود میکنم. اما این نکته رو دقت کنید، اینو با کانال قاطی نکنید. یه لحظه من خودم اینجا اشتباه بهتون گفتم، یعنی حواسم نبود، کلمش رو اشتباه گفتم. پس برای این قسمت من یه جمع‌بندی کنم. تریدینگ رنج رو که داشتیم، تریدینگ رنجمون شکسته شده و استاپ و پشت پیارزدی که شکسته شده میندازیم، پشت اینجا میندازیم. حواسمون هست که این حرکت بوده، ولی با کانال قاطیش نمی کنیم. اگر این حرکت رو آنالیز کردیم که این از اینجا میخواد یک کانال تشکیل بده، شروع کاناله، اون موقع میتونید تکنیک برای شکست کانال داشتیم و استفاده کنید، تکنیک 50-80 یا 100 رو انجام بدین و استاپتون رو اینجا بندازید. اما وقتی همچین چیزی ندارید، با همین ترفندی که بهتون گفتم پشت پیارزد میتونید پیش برید و استاپ مناسبی بذارید. بچه این همون چارت و همون محدوده‌ای که من تریدینگ رنج رو بهتون نشون دادم. من پاکش کردم، این ترسیم براتون کشیدم که این شکلی هم ببینید. اگر همچین چیزی دیدید، یعنی پیارزدتون رو دیدید، من کارم اینجا تریدینگ رنج بوده، ولی این قسمت اومده سقفای کوتاه‌تر زده، شبیه کانال بوده، الگوی مثلثه، هر چیزی که اسمشو میذارید و بلدید، کار ندارم. همچین حالتی رو اگر داشتید، همون حرکتی که بهتون گفتم حرکت آخر، اینو در نظر میگیرید، میایید استاپتون رو پشتش این محدوده میندازید. استاپمون رو، حالا نقطه ورود ما ممکنه اینجا باشه، ولی استاپ باید پشتش باشه، پشت این حرکت باید باشه. حواستون به این نکته باشه. پس الان تو این حرکت و تو این محدوده شکست کانال هم بهتون نشوندم، یعنی یه تیر دو نشون شد دیگه، هم شکست تریدینگ رنج رو داشتیم، هم شکست کانال رو داریم. هرچند که کانالش خیلی تر و تمیز نیست میدونم، ولی منظوری که میخواستیم رو رسوند. محدوده‌ای که مشخص کردیم
از جایی که تریدینگ رنج شکسته شده، یعنی روند آخرش، همونجا شروع کرده بود سقف‌های پایین‌تر زدن که حالا الگوی مثلث میتونه باشه، کانال میتونه باشه، هر چیزی که بلدید و کار میکنید، من به اونش کار ندارم. منظور رو بگیرید، حرکت رو بگیرید. پیارزدمون مشخص جاش شکسته اتفاق افتاده. حالا نقطه ورودمون رو با اون تکنیکایی که بهتون یاد دادم کجا میگیرید؟ دست خودتونه. اما استاپمون رو انداختیم پشتش، صدش رو گرفتیم. بهتون گفتم بعد تجربتون که رفت بالا تکنیک 50-80، یعنی اینجا یا اینجاها، این هم میتونیم استفاده کنیم، اما نیاز به تمرین داره که اون تجربه بره بالا که بعد بتونید از تکنیک 50-80 برای استاپ گذاری هم استفاده کنید. اما تا وقتی که تجربتون نرفته بالا باید رو 100 بذارید. اگر رو 100 نذاری ریسک کارتون میره بالا. ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید، این جلسه رو همراه من بودید. امیدوارم نهایت استفاده رو برده باشید، مطالب رو گرفته باشید و فقط تمرین کردنش مونده باشه که بعد از این جلسه برید تمرین کنید و ببینید به چه صورته و رو استراتژیتون کار کنید، ببینید این نکات رو آیا میتونید تو استراتژیتون جا بدید. اولین جلسه استاپ گذاری بود که موضوعمون راجع به استاپ گذاشتن بود که استاپ کوچیک چجوری بذاریم، و جلسه بعدی میریم سراغ استاپ مطمئن گذاشتن. همراه من باشید تا ویدیوی بعد. مرسی از حمایتاتون. بازم میگم دم همه اون بچه‌هایی که سابسکرایب کردن چنل نوپا و تازه ما رو و حمایت کردن، دمتون گرم. امیدوارم که بتونیم با هم دیگه کلی بهتری کنیم و بریم بالا. یادتون نره که دوره EST 16 تا تکنیک به شما داده. داخل این دوره من 16 تا تکنیک رو سعی کردم به ساده ترین شکل ممکن بهتون انتقال بدم و این 16 تا تکنیک تمرکز روی استاپ، نقطه ورود و تارگت شماست که نتیجه این میشه ریوارد بهتر و وین ریت بهتر و در نتیجه رشد حسابه راحت‌تر اتفاق میفته، اون سود مستمره راحت‌تر اتفاق میفته، کیفیت معاملاتتون میره بالاتر. یعنی تکنیکایی که داخل این دوره بهتون آموزش دادم و اگر استفاده کنید و درست استفاده کنید واقعا نتیجه فوق‌العاده‌ای داره. من انتظار ندارم همه واقعا نتیجه بگیرن از دوره، یعنی 100 ما نداریم، ندیدم جایی بگن 100% همه مثلا از فلان چیز نتیجه گرفتن، اما فکر میکنم که درصد زیادی از بچه‌ها از این دوره راضی باشن و بتونن نتیجه عالی بگیرن، چون این مطالب رو من حقیقت ندیدم کسی بیاد دقیقاً روی این موضوع تمرکز کنه و ایده‌ش هم یهو به ذهنم رسید چون داشتم دوره پیشرفته براتون آماده می‌کردم. دیدم که اگر بیام فصل بندی کنم تو دوره‌های مختلف بهتر میشه ارائه داد و تخصصی تر بهش پرداختم. امیدوارم نهایت استفاده رو ببرید. تا ویدیوی بعدی.